کسی اگر نماز عصر همین روز قضا کند نخواند، برای او آنچنان مصیبت وزنی است که گویا اینکه فرزنداش وفات کرده باشد، گویا اینکه مالهاش تلف شده باشد، فقط به خاطر یک نماز عصر که مصیبت فرزند و مال چی بزرگ است. پیغمبر به او برابر کردن وای به حال تو عزیز من که در یک روز 5 نماز قضا میکنی. خداوند برای بی نمازها در قبر مار را مسلط کرده است که او بادوم خود بالای سری تو میزند، 70 گز در زمین فرو میروی، باز میکشه میبراره میگد این به خاطر آن است که بامداد نخواندی. باز میزند با فرو میروی، باز میگه این به خاطر آن است تو پیشین نخواندی. برای 5 نماز این 5 عذاب هر روز در قبر است، پیش از آن که با روز قیامت چه روز دهشتناک